سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی در کنفرانس ملیگرایان در واشنگتن چه بود؟ شاهزاده چه چیزهایی گفت که فرقه جنون و سیستم امنیتی و اطلاعاتی جمهوری اسلامی همزمان با یکدیگر شروع به تخریب شاهزاده و خانواده او کردند؟ مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز غزال مدیریان است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. قبل از اینکه وارد مصاحبه با غزال بشم، در دو مصاحبه قبلی که با غزال داشتم، غزال رو به عنوان شهروند نگران و شهروند پرسکر که خودش اصرار داشت شهروند نگران باشه معرفی کردم. از این مصاحبه و مصاحبه‌های بعدی که با غزال دارم اون رو به عنوان کارشناس رسانه‌ای معرفی خواهم کرد. چرا؟ به این خاطر که در کارش، در اون کارهایی پیدا کردن اسناد، کار پژوهشی که داره میکنه تداوم داشته و این تداوم اثبات میکنه که در کارش خیلی محکم هست و ایستاده. از طرف دیگه این مسئولیت رو بهش میده که اشتباهات کمتری در کارش داشته باشه. میدونه که با یک لیبل داره و اون لیبل یک سری مسئولیت‌های بیشتری رو بر دوشش میذاره. در نتیجه دیگه به عنوان شهروند پرسشگر و شهروند نگران اون رو معرفی نخواهم کرد. به عنوان کارشناس حوزه رسانه با اون مصاحبه خواهم کرد. این روزها هر کس که شروع به توهین به شاهزاده رضا پهلوی کرده کمتر از 24 ساعت سر از رسانه‌های فارسی زبان سعودی در آورده. بچه‌های ملی‌گرایی که ماها و سال‌هاست دارن کار پژوهشی میکنن، چرا نباید جدی با اونها برخورد بشه؟ به احترام کارهایی که غزال کرده همیشه گفتم کلاه از سر برمی‌دارم، باز هم کلاه از سر برمی‌دارم. حتی روزی که به نقد خودم بپردازه یا اینکه بخواد در مورد خودم صحبتی چیزی بکنه، به هر حال همیشه واسه روشنگری و شفاف بودن احترام زیادی قائلم. غزال شاهزاده در این سخنرانیش چه گفت که فرقه جنون این گونه حمله کردند؟ شاهزاده حدود دقایق 7 تا 8 صحبتاش به نکته اشاره کرد که این نکته خیلی مهم بود و در واقع میشه گفت الارم رو برای خیلی ها به صدا در آورد. شاهزاده گفت که در مقابل مردم ایران، کسانی که در حال کسب درآمد از ایران هستند ایستادن و گفت که من این رو از اونجایی میدونم که افراد قدرتمند و مردان ثروتمند و کسانی که ارتباطات بسیار قوی دارن خودشون به من گفتن که دست از مبارزه و تلاش بردارم، چون اونها برنامه‌های جهانی بزرگتری دارن و میخوان که رژیم رو سر جای خودش نگه دارن، میخوان ایران رو به آتش بکشن تا از این به هم ریختگی در این کشور برای خودشون کشورهای کوچکتر یا مناطق کوچکتری رو که ایران رو تجزیه میکنه فراهم کنن که خودشون اونجا خدایی بکنن رو از این برنامه هایی که ما هم میدونیم خیلی ها در سر دارن. خب این یک شوک بزرگی بود برای همون کسانی که تا امروز شاهزاده رو سعی کردن که کنترل بکنن و نگذارن که به عنوان آلترناتیو قوی شاید توسط خیلی ها فالو بشه. خودش هم شاید با ملاحظاتی که داشته کمتر در این عرصه به اصطلاح تندروی کرده، اما الان دیگه میبینه که واقعا وقتشه که بلند بشه و به وضوح به اونها اعلام بکنه که فایده ای نداره دیگه، کارشکنی هاشون و تهدیداشون بیفایده است. از همون روز شروع شد تخریب علیه شاهزاده از طرف کسانی که از اون گروه فاند میگیرن. خیلی طبیعی بود. دیدیم که خب اون usual suspect، اون همیشگی ها که همیشه آماده هستن برای حمله بماند و کسان دیگه هم که کمتر دیده میشد به رو تخریب رو انجام بدن، اونها هم وارد صحنه شدن. اونها هم شروع کردن به یک اتفاقا نکته جالبی رو اشاره کردی.
نکته جالبی رو که کسانی که اصلا انتظاری نیست، مثلا ما میدونستیم که به هر حال تفکرات ضد ملی دارن یا اینکه تفکرات اسلامی دارن، تفکرات اسلامی خیلی روشن دارن مثل مهدی خلجی که اومد اون توییت رو زد که هم هادی خانساری نیا و هم نوید محبی واکنش نشون دادن. هادی خانساری نیا اومد نسبت به ادعایی که مهدی خلجی کرد که گفت نمیدونم شاهزاده در حاشیه فلان کنفرانس اومده و گفته که من 3 تا دختر دارم که منو شاه میکنه، اومد گفت من با 2 نفر از کسانی که در اتاق بودن صحبت کردم، هر دو نفر اون یعنی اون 2 نفر زبونم نچرخید این قضیه رو منکر شدم و گفتم همچی چیزی نبوده. و بعد نوید محبی هم که روز بعدش در مصاحبه باش بودم و باز به اون موضوع پرداخت، اومدن این قضیه رو تکذیب کردن و گفتن که مهدی خلجی داره دروغ میگه که بعدش فکر کنم کمتر از 24 ساعت بود که فریبا داوودی مهاجر اومد یک توییت زد و در مورد رابطه جنسی که مهدی خلجی با دوست همسرشون در خونه خودشون در زمانی که نمیدونم مزدوج بودن و اینجور چیزها که در هر فرهنگ یا هر چیزی میتونه مردود باشه اومد صحبت کرد و گاهی قرار بر افشاگری با اسناد و مدارک ما افشاگری میکنیم و صحبت میکنیم. به هر حال فریبا داوودی مهاجر هم شخص شناخته شده است، هم که خب قبلا هم پیاله اصلاح طلب ها بوده که بعد به ملی گرایان پیوست. فکر میکنی چرا مثلا خودت هم یه واکنشی داشتی نسبت به مهدی خلجی؟ من یه توییت زدم در اون ماهیت زنستیزانه خلجی رو در اسنادی که در دادگاه آمریکا وجود داره کاملا روشن بود برای من وقتی مطالعه می‌کردم اون اسناد رو و خواستم که در مقابل مسئله‌ای که ایشون مطرح میکنن درباره به اصطلاح 3 دختر داشتن، اصلا من البته ربطش رو اصلا متوجه نشدم به جو موجود و اینکه چرا یک همچین خاطره دور و حالا خاطره یا شایعه یا هر چیزی باید اون موقع مطرح میشد. بنابراین منم این چیزی رو که پیدا کرده بودم خیلی وقت پیش و اصلا دلیل بر انتشارش هم نمیدیدم چون برای تخریب کاری انجام نمیدیم، ولی اونجا لازم دیدم که برای یادآوری ماهیت افراد این چنینی لازم هست که اگر مدرکی در دست داریم روشنگری بکنیم. چه مدرکی بود؟ چون میشه یکم روشن‌تر؟ بله، مدرکی که من به اشتراک گذاشتم مربوط میشد به یک پرونده‌ای که در سال 2010 بر علیه صدای آمریکا شکایتی شده بود و در اون شکایت افرادی برای شاکی شهادت داده بودن به نفع شاکی که پرونده به اصطلاح تعرض جنسی از طرف یکی از کارمندان BOA به یک خانمی بود که در اون به اصطلاح شواهد عینی تحت قسم سوگندنامه نوشته بودن و امضا کرده بودن که این اتفاق افتاده. اون ادعاهای شاکی درست هست. یکی از اونها مربوط بود به خانم ماه منیر رحیمی که زمانی همسر مهدی خلجی بود. این خانم در سوگندنامه خودشون میگه که زمانی که در رادیو آزادی کار میکرده در پراگ همراه با همسر وقتشون مهدی خلجی، اون فردی که شکایت در موردش انجام شده بود مهدی فلاحتی نسبت به این خانم ماه منیر رحیمی هم همین تعرضات رو داشته و ایشون هم خیلی به اصطلاح از این موضوع در زجر و عذاب بوده. و جالب اینجاست که مهدی فلاحتی، این خانم و مهدی خلجی در یک اتاق با هم کار میکردن، در فضای بسیار نزدیکی در کنار هم کار میکردن. مهدی خلجی همسر این خانم میدیده چطوری مهدی فلاحتی برخورد میکنه با همسرش ولی هیچ اعتراضی نمیکرده. حتی وقتی که خانم ماه منیر رحیمی میگفته که خب چرا هیچ نمیگی، خب به هر حال به اصطلاح زیر سیبیلی رد میکرده چون روابط دوستانه‌ای با مهدی فلاحتی داشته و این ادامه پیدا میکنه تا زمانی که حتی هر سه اینها به رادیو به واشنگتن میان و باز هم خانم ماه منیر رحیمی با مهدی فلاحتی همکار میشه در صدای آمریکا در واشنگتن و اونجا هم به اصطلاح این مسائل ادامه پیدا میکنه و تا وقتی که
طلاق خانم ماهمون رحیمی و مهدی خلجی اتفاق میفته و اونجا خانم رحیمی میگه که من طلاق گرفتم به خاطر تمام روابط خارج از ازدواجی که آقای خلجی چه در پراگ و چه در واشنگتن با بسیاری از خانم‌های دیگه داشته. اوکی، دمت گرم. بعد در مورد مهدی خلجی و دیگران چیزی داری اضافه کنی یا سال بعدیمو بپرسم؟ ببین میخواستم در مورد توییتی که آقای خلجی زده بگم که ببینید ما داریم افراد رو در واقع و این طبیعی هست که وقتی که واکنش از طرف افراد صورت میگیره به اونها پرداخته بشه، اما باید قضیه سیستماتیک پشت این توییت ها و تخریب ها رو هم در نظر گرفت که ببین اون قدرتمندان و اون شبکه جهانی که شاهزاده ازش اسم میبره، شبکه گلوبالیسم و مشخصا دولت آمریکا پشت تمام این تخریب ها هست. اونها هستن که شمشیر رو از رو بستن و این تخریب ها رو هدایت و تقویت میکنن. مهدی خلجی آدم کم تجربه و به اصطلاح چجوری بگم بچه‌ای نیستش که بیاد یه توییت بزنه بگه که حالا میزنیم و از روش رد میشیم. این توییت حساب شده بوده و این دروغ حساب شده بوده و این مسئله رو من وقتی بیشتر متوجه شدم که چند روز پیش مهدی خلجی یک لایوی میگذاره در یوتیوب که به اصطلاح این توییت رو توضیح بده و اون توضیحات مشخصا یک برنامه ریزی بوده که بعد از این توییت ارائه بشه و آنچنان تخریب سیستماتیکی در اون صحبت ها هست که قشنگ نشون میده توییتی که زده میشه چرا و به چه علت زده میشه که مقدمه‌ای باشه برای لایوی که بعداً قراره ایشون ارائه بده و در اون واقعاً سفسطه و مسائلی که واقعاً یک طرفه گفته شده و ایشون هم مطمئنه که از طرف شاهزاده احتمالاً اینجوری فکر میکنه و مطمئنه نه تنها ایشون بلکه کسانی که دارن این موضوع رو تقویت میکنن. خب میدونید که ایشون در مؤسسه واشنگتن برای خاور نزدیک کار میکنه و این من شنیدم که اخراج شدن از اون مؤسسه، حالا نمیدونم چقدر صحت داره. من نمیدونم که آیا الان هنوز هستن اونجا یا نه، ولی در حال مهدی خلجی رو یک جریانی الان داره ساپورت میکنه، هزینه زندگیش رو داره تامین میکنه و اگر که ما اینها رو دنبال کنیم همه به یک نقطه میرسه، یا به یک سری گروه ها در دولت آمریکا یا به کشورهای حاشیه خلیج فارس. در حال اینا همه ذی‌نفع هستن در این تخریب. هزینه های زندگیش رو احتمال نداره، فکر نمی‌کنی؟ نمیدونم داخل تحقیقات اینا به این چیز رسیدی که به هر حال همسر سابق مرجان آل‌آقا بوده که اون اختلاس چند میلیارد دلاری رو انجام داده بوده، شاید از اونجا داره تامین شه. نمیدونم من واقعا خبر ندارم، فقط یه سوالی تو ذهنم بود. چیزی میخوای بگی یا سوالمو بپرسم؟ نه ادامه بده. اوکی، من ادامه میدم. بعد لابلای صحبتات گفتی نمیدونم چرا همچین حرف چرندی رو اومده زده مهدی خلجی که گفته که نمیدونم مثلا 3 تا دختر داشتن چه ربطی داره اینا، و کلا اسلام گرایان و اسلامیون هیچ وقت حرف منطقی نمیزنن، همیشه میان به شقیقه ربط میدن و کارهایی میکنن، چیزهایی میگن که اصلا هیچ ارتباطی به یکدیگر نداره، کلا هیچ عقلانیتی داخلش نیست. در این تخریب سیستماتیکی که بهش اشاره کردی، اون ملیگرایان کجا بودن؟ آیا آنگونه که باید تونستند بایستند و مقابل فرقه جنون وایسند و از ولیعهد ایران دفاع بکنن، هرچند که حمله هایی که سیستماتیکش نیازی به دفاع نیست چون بازی که دشمن داره رقم میزنه کاملا مشخصه، ولی فکر می‌کنیم ملیگرایان، کسانی که طرفدار سامانه پادشاهی هستن، طرفدار شاهزاده رضا پهلوی هستن، آنگونه که اونها سیستماتیک رفتار کردن، بچه‌هایی که این سمت هم ایستاده بودن سیستماتیک بودن یا خیر؟ ببینید من فکر می‌کنم قدرت ملی، شما وقتی میگید بچه‌های ملیگرا شما دارید در مورد یک ملت صحبت می‌کنید. این همونطور که شاهزاده اشاره کرد قدرتی که در اختیار این ملت هست خیلی ترسناکه و این تمام این به اصطلاح برنامه‌های تخریبی و پروژه‌های سیستماتیک برای مقابله با این قدرت شکل میگیره و این هزینه میشه. خب این چیزی نیست که دست کم گرفته بشه. مطمئناً توییتر فارسی، اینستاگرام و تمام اینها داره رصد میشه و این واکنشی که ملت دارن نشون میدن خیلی باعث میشه که تغییرات زیادی
تو این گونه پروژه انجام میشه و سیاست ها مدام عوض میشه، مهره ها مدام جابجا میشن و نه تنها بچهای ملی گرا بلکه ملت ایران الان وای میستن جلوی این حرفها و کسانی که همراهی میکنن با این تحقیق ها الان بسیار انگشت شمار و قابل پیش بینی هستن. اوکی، خب نگاه کن داخل یک پروسه زمانی که مسعود پوزیده از به خواست خامنه ای از صندوق انتخابات بیرون اومد به عنوان رئیس جمهور جمهوری اسلامی معرفی شد، شاهزاده همچین سخنرانی داشت که به باور من یکی از جانانه ترین سخنرانی های شاهزاده رضا پهلوی به این دلیل که مستقیم چشم در چشم کسانی که خیلی ها دارن فاندشون رو از اون افراد میگیرن یا از اون کشورها و از اون دولت ها دارن میگیرن ایستاد و گفت که من نیاز به پول شما ندارم، من به شما میگم که بیایید شریک ملت ایران باشید. و این گونه صحبت کردن با غرب واقعا تحسین برانگیزه و باید واقعا به احترام شاهزاده کلاه از سر برداشت که این گونه پشت ملت ایستاده و برای فردای ایران داره پدری میکنه. ولی خب همزمان فرقه جنون و سیستم امنیتی جمهوری اسلامی که این روزها خب عوامل رسانه‌ای تیم اصلاح طلب‌ها در بیرون از ایران خیلی فعالتر از گذشته دارن کار میکنن، دارن تلاش میکنن عوام فریبیشون رو در بین ایرانیان و غیر ایرانیان گسترده تر بکنن، دوباره استارت زدن کارهاشون رو، همزمان با همدیگه شروع کردن به حمله کردن به شاهزاده رضا پهلوی و همسر ایشون و صحبت‌های جنسی و اینجور چیزها رو مطرح کردن، عکس و فیلم‌های خانوادگی و چیزهای شخصی رو اومدن منتشر کردن که حالا از اینستاگرامشون برداشته بودن و هر چیزی دیگه. اینها به نظر تو یک هدف مشترک دارن یا اینکه نه یک کاسه هستند؟ یعنی به خاطر یک هدف مشترک در یک نقطه به یکدیگر رسیدن یا نه کلا با هم دیگه همکاسه هستند؟ ببین من یک تفاوت بین کاری که شاهزاده توی سخنرانی اخیرشون انجام داد با بقیه این لشکر باندی ها توضیح بدیم، یا من تفسیری که ازش میکنم اینه که برنامه شارک تانک یه برنامه خیلی محبوب در آمریکاست که نمیدونم شما باش آشنایی داری یا نه، ولی یک گروه از سرمایه گذارا و صاحب سرمایه ها و صاحب بیزینس های خیلی مطرح و پولدار آمریکا 6 تا 7 نفر میشینن و بعد کسانی کارآفرینان و کسانی که ایده های بیزینسی ناب و جذابی دارن میان و اون ایده رو ارائه میدن و میگن این ایده از من انقدر سرمایه از شما میخوام برای گسترش کار در ازای مثلا این مقدار شراکت با بیزینسی که من میخوام راه بندازم. و خب بسته به لاین کاری و صنعتی این سرمایه گذارها خب بعضی هاشون علاقه‌مند میشن که برن و این شراکت رو انجام بدن، ولی که میبینن که چه آینده‌ای در این به اصطلاح پروپوزال وجود داره، در این پیشنهاد وجود داره، یا نه هیچ آینده‌ای نداره و بیخوده و هیچی. بفرمایید خداحافظ شما. بسیار برنامه جذابی هست این برنامه. و ببینید کاری که شاهزاده انجام داد دقیقاً همین بود، یعنی رفت جلوی قدرت‌ها و گفت من یک سرمایه‌ای دارم و یک اصطلاح قدرتی دارم، قدرت ملت ایران رو دارم و سرمایه‌ام که مشخصه دیگه، تاریخچه خاندان پهلوی چیز مشخصیه، به نفعتونه که من شریک بشید که برگردونیم ایران رو به اوج خودش، جایی که استحقاقش رو داره. در این برای شما منفعت وجود داره، در این برای شما روزهای بهتر از امروز وجود داره. این فرق میکنه با اینکه کسی بشینه سر چهارراه یه بچه حیوانکی اجاره کرده یه معتاد بذاره جلوش، یه بچه نابینا، یه بچه نمیدونم یه دست نداره یه پا نداره، بگه آی علیلم ذلیلم کمک کنید. خب اون سرمایه‌دار برای اینکه خب بعضیشون واقعا دلشون میسوزه کمک میکنن به همچین گدایی، بعضی‌ها برای اینکه خب بچه خوبی داره خبرنگارا رو جمع میکنن، دست میکنن تو جیبشون، یه پولی به یارو میدن، میگن عکس بگیر و خلاصه ببینید که بعد چقدر آدم به اصطلاح خوبی هستن که به فقرا هم کمک میکنن. اما آیا با این گدا شما وارد بیزینس میشید؟ آیا با این گدا شما میبرید اصلا جایی این رو مطرحش بکنید و بگید که ببینید من با این گدا به اصطلاح دارم همچین سرمایه گذاری رو میکنم شما بشید؟ نه، ببینید سعی میکنید به اون اندازه‌ای که لازمه ازش استفاده کنید، نشونش بدید
یا برای به اصطلاح آرام کردن وجدان خودتون یه چیزی بهش بدید و تمامش میره. بعضی وقتا هم انقدر شهر زشت میشه که خودتون زنگ میزنید به شهرداری و میگید بیان اینا رو از سطح شهر جمع بکنن. تفاوت بین باندی ها و شاهزاده اینه و متاسفانه بعد از سخنرانی 13 خرداد 1401 شاهزاده که بسیار سر و صدا کرد و بسیار گل کرد که در مقامات جمهوری اسلامی را هم به جوش و خروش انداخت و راجع به صحبت کردن، این پروژه همسانسازی از هیچستان با شاهزاده آغاز میشه که میان و آلترناتیو سازی میکنن، خیلی سریع سعی میکنن آلترناتیو سازی بکنن و بیارن کسان رو در حد شاهزاده بالا. و در این پروژه چند ساله‌ای که ما داشتیم و دیدیم، مسیح علی نژاد رو آوردن، بعد حامد اسماعیلیون رو آوردن و در این پروژه دولت‌های خارجی و رسانه ایران اینترنشنال کاملا با هم کار کردن. این که شما میگی که آیا اینها با هم همکاسه هستن یا بله اینا با هم هستن و پروژهشون هم اینه که به هیچ عنوان اجازه رشد جریانی که پشت شاهزاده هست رو ندن. هر کاری میکنن که این اتفاق نیفته، از خودزنی گرفته تا احمق نشان دادن خودشون گرفته تا قربانی کردن مهره ها، هر کاری شما بگی اینا خواهند کرد برای اینکه این اتفاق نیفته و شاهزاده اون پتانسیل اقبالی که داره رو فعال نکنه و به جنبشی تبدیل نشه. زنده باد. چقدر جامع و کامل صحبت کردید. وقتی میگم که بچهای ملیگرا خیلی در حوزه پژوهش درست دقیق دارن صحبت میکنن، نگاه کنید با یک مثال شروع کرد، مثال رو یعنی قشنگ اون هرم خبری رو رعایت کرد بدون اینکه تجربه کار خبری داشته باشه. روایت گفت برای شما و با اون روایتی که گفت شما رو رسوند به اون مقصدی که در ذهنش بود. حالا اون مقصد میتونه قابل نقد باشه، قابل تحلیل باشه، قابل پرسش باشه، اما دمت گرم غزال. بعد نکته بعدی نگاه کن در حمله هایی که به همسر شاهزاده رضا پهلوی کردن در روزهای گذشته، فمینیست های ایرانی کجا بودند؟ منظورتون از فمینیست های ایرانی یعنی اون کسانی که نمیدونم کمپین دارن، اونها هم به نوعی مانند مسیح علی نژاد و دیگران متکدیگر هستند، گدایی دارن میکنن از کشورهای دیگه، از نمیدونم سازمان ها، از دولت ها، از نمیدونم فلان و اینها. اونها کجا بودن؟ مگر همسر شاهزاده رضا پهلوی هم زن نیست؟ مگر نه اینکه هر چیزی میشه اینها سینه سپر میکنند که نمیدونم ال شد بل شد، شروع به اتهام زنی میکنند. الان که به یک زن این گونه داره حمله میشه کجا هستند؟ متاسفانه کسانی که به نام ایران ساخته پرداخته شده و فعالیت میکنن به هیچ اصولی پایبند نیستن. یک سری حتی به نانوشته های این یه لحظه وایس، الان اینجا سوء تفاهم به وجود میاد. کسانی که به اسم ایران فعالیت میکنن رو یکم واضح‌تر بگو، چون که میدونم کسانی هستند که مخاطب برنامه هستن، منتظر هستن که یک سری شیطنت ها بکنن، بیان برش بزنن، بعد بگن نمیدونم تو برنامه محمد تنگستانی یکی اومده گفته کسانی که به اسم ایران پس منظورش فلان بوده. یکم اگر این کسانی به اسم ایران مسیح علی نژاد به چه اسمی فعالیت میکنه؟ به اسم ایران داره فعالیت میکنه. ایران رو از مسیح علی نژاد بگیری چه هویتی داره؟ هیچی. خب مسیح علی نژاد، البته مسیح علی نژاد ایران رو نداره، چون ایران متعلق به ایرانیان است. مسیح علی نژاد یک متکدی سیاسی است، یک کسی است که به قول تو حالا نمیدونم سر چهارراه و اینجوری ای کارا میکنه. مسیح علی نژاد اون بحث حجاب و بحث اونجور چیزها رو در مورد مسیح، چون ایران خیلی اصلا زیاد اصلا قواره مسیح معصومه علی نژاد قومی کلا نیست. بفرمایید تو حرفت اومدم، میخوام بفرما. من دارم میگم به اسم ایران فعالیت میکنه، به اسم، یعنی اسم ایران رو یدک میکشه که راه پیدا بکنه به محفل ها، به صحبت ها، به گفتمان ها و دیسکورس ها. اگر این اسم و این کارت رو نشون نده که نمیتونه وارد یه همچین چیزی. داره از نقض به اصطلاح حقوق بشر در ایران وارد این موضوع شد. خب اسم ایران رو یدک میکشه در صورتی که برای ایران کاری نمیکنه، برای خودش و جیب خودش داره کار میکنه، ولی اسم ایران رو بر به اسم ایران داره فعالیت میکنه. و اینها تا وقتی جمهوری اسلامی وجود داره
و حقوق بشر رو نقض میکنه. اینها هم لقمه برای خوردن دارن و زمانی که این جمهوری اسلامی از بین بره و حقوق بشری نقض نشه واقعا میمونن باید چیکار کنن. یکی از نگرانی هاشون نبود این استخوان لایزخ هست که اگر روزی این نباشه ما دنبال چی بریم؟ نه سوادی داریم نه حتی انگلیسی بود رو تو این 10-20 سالی که اومدیم اینور یک ذره تونستیم تقویت کنیم که حداقل بتونیم بریم توی فروشگاه موفق بشیم کار کنیم. یعنی در این حد اینها عقب مونده هستن. و در مورد فمینیستی شما به اصطلاح من میتونم جواب پرسش خودت میدونی اینها اصلا به اینها قائل نیستن، به این مسائل ازشون بپرس. اصلا 5 تا از اصول فمینیستی رو که همون گلوبالیستا تعریف کردن تعریفات نمیدونن چیه. خانم مسیح علی نژاد میره دادگاه فرمایشی اون نیلوفر فامیلیش هم یادم رفت که برای آدمربایی فیکی که برای علی نژاد دست و پا کردن و 1000 بار دادستان گفت این هیچ ربطی به مسئله آدمربایی نداره، این دور زدن تحریماست. و مسیح علی نژاد فمینیست بلند میشه میره تو اون دادگاه و میگه که این دختر بیچاره بی‌پناه ازش معذرت خواهی میکنه، میگه من واقعا نمیدونستم که این مسئله ربطی داشته باشه و نداشته باشه و این حرفا به قضیه آدمربایی که خب هیچ ربطی هم البته نداشته. قاضی هم میگه مسیح علی نژاد هم کردم که نه من این معذرت خواهی رو قبول ندارم، این رو به اشد مجازات لطفاً محکوم کنید. بابا این یه زن بی‌پناه داره گریه میکنه میگه من نمیدونستم، سرم کلاه گذاشتن، قاضی داره بهت میگه، دادستان داره بهت میگه هیچ ربطی به برنامه. البته غزال من نسبت به اون دادگاه چون دنبال نکردم، قاعدتا همانند شما دنبال نکردم، آگاهی ندارم اینکه اون زن آیا بی‌پناه بوده یا نه خبر ندارم، اینکه اون زن با جمهوری اسلامی مراوده اقتصادی داشته خبر ندارم، اطلاعی ندارم. ولی خب این رو میدونم که شبکه‌های فارسی زبان سعودی خیلی تلاش کردن که اون دادگاه رو یک دادگاهی که در راستای نمیدونم همون داستان تخیلی ترور و اینجور چیزها بوده تعریف بکنن. اون سوالی که ازت پرسیدم درست گفتی، اون سوال من سوال بارداری است، چرا؟ چون که پاسخ اون سوال در خود پرسش نهفته است. ولی خب منظورم فقط مسیح علی نژاد نبود، اون نمیدونم فمینیستای چپی که وجود دارن، اونهایی که نمیدونم فلان میکنن تا یه چیزی میشه سریع شروع میکنن جیغ و داد کردن. ببینید به اینها نقش داده شده، به اینها نگاه کن یک سری مهره وجود دارن، این مهره ها به اقتضای زمان اسمای متفاوت میگیرن. یه روز میشن فمینیست، یه روز میشن شریک، یه روز میشن نمیدونم فعال رسانه، یه روز میشن فعال سیاسی، یه روز میرن با مکرون دست میدن، یه روز میشن نمیدونم فعال LGBTQ. وقتی این قضایا توش آخرها هم فعال حقوق زبان گیلک ها هم تعدادشون شده بودن، اصلا نفهمیدم. آره اوکی. دقیقاً. بعضیا میشن نمیدونم کرد، یه دفعه نمیدونم طرف از مازندران میاد میگه بژی کردستان. خلاصه که اینا ببین اینا مثل شطرنج که وقتی حتی پیاده میتونه جای شاه رو بگیره، خب اینا با اینا داره بازی میشه و به اینا نقش میدن. متاسفانه وقت هم نمیذارن اینا رو تربیت بکنن، آموزش بدن. خیلی بعضی وقتا به حال خودشون که رها میشن گند زیاد میزنن، متاسفانه کسی هم نیست جمع کنه بعدشون. اینه که آره عزیزم وقتی که کسی که اینا خوششون نیاد تحت ظلم قرار بگیره، اینا اصلا دیگه فمینیست نیستن، اینا اون موقع شریکن، اینا اون موقع با همون تفنگ‌های نداشتنشون جلوی آدم وای میستن. این سوالو از این جهت پرسیدم که تو اندکی صحبت کنیم و بعد این جمله رو بگم که تعداد خیلی زیادی از این افراد که حالا به عنوان فعال نمیدونم فلان و فعال بیسا رو اینجور چیزها، یا اون نکته‌ای که غزال گفت که پست‌های مختلفشون میدن در بازی و نقاطشون رو مختلف مرتب عوض میکنند و اینها بر اساس منافع خودشون و منافع مالی خودشونه که حمله میکنن یا اینکه از حق کسی دفاع میکنند، بر اساس اون نمیدونم ارق انسانی و اون نمیدونم کمالگرایی و فردای ایران و اینجور چیزها نیست. صحبت پایانی 1 دقیقه اگر چیزی داری میشنوم. من تنها چیزی که میخوام در آخر اضافه کنم اینه که سعی نکنیم که این تخریب ها رو در قالب اشخاص ببینیم، در صورتی که ما میدونیم اشخاص همیشه وسایلی هستن که در اختیار سیاست ها قرار میگیرن و چه خوبه اگه وسیله نباشیم، ولی همیشه از اینجور وسایل هست. بالاخره چوبی، سنگی، چماقی یه جای پیدا میشه به صورت وسیله
قرار بگیره. مهم سیاستیه که پشتش هست و باید هوشیارانه با این سیاست مقابله کرد و از مهره ها رو به قدرت رسوندن باید پرهیز کرد و رد بشیم سریع از اشخاص و بیشتر سیاست ها رو هدف قرار بدیم و پشتیبانی بکنیم ایران رو و برای ایران صحبت کنیم و برای ایران بجنگیم. زنده باشی غزال مدیریان. لذت میبرم از مصاحبه کردن باهات. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین میتونن سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینما ریکس که صدای مستقل شما ملی گرایانه است حمایت کنن. بچه‌ای که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. ما آزادی ایران و فردای ایران رو از هیچ کشور و ملتی گدایی نمی‌کنیم. ما ثروت بزرگی داریم و آن ایران است. ملت شریف و پاک و ستمکش ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت ایران بی قضا بلا باشید. ملت ایران مرواتون به همه روز جنگ زده. تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.